سازش آتش بس در سوریه همین گونه به نظر می رسد. این ویدیوی سازمان امدادی کلاه سفیدان است که پیامد بمباران ولایت خمس را نشان می دهد. خبرگزاری رایترز می گوید ویدیو 22 ژانویه نشر شده و اصلی است. روزهای 23 و 24 ژانویه دیپلمات‌های روسیه و ایران و ترکیه با نمایندگان حکومت و گروه‌های شورشی در پایتخت قزاقستان گرد هم آمدند. هدفشان جلب رضایت گروه‌های درگیر با طرح سازش صلح بود. اما مذاکرات در آستانه با تعهدات نامفهوم سه قدرت برای پیدا کردن شیوه نظارت سازش آتش بس حاصل شده در ماه دکبر انجام یافت. حالا واضح نیست که این مکانیزم چگونه اجرا می شود. سخنگوی هیئت مخالفان سوریه گفت که آنها اراده زیاد دارند. ҳайатҳои Эрон, Русия ва Туркия қарор карданд, ки механизми сеҷонибаи назорату риояти созиши оташбас ва пешгирӣ аз иғво таъсис ёбад ва тамоми шартҳои оташбас мушаххас шавад. حالا واضح نیست که این مکانیزم چگونه اجرا می شود. سخنگوی هیئت مخالفان سوریه گفت که آنها اراده زیاد دارند. ما یک طرف سازش نیستیم. این سازش میان ترکیه و ایران و روسیه است. آنها کشورهای مستقلند و هر سازشی که خواهند امضا میکنند. بیانیه از خود آنهاست. وقتی به ما بیانیه نهایی را پیشنهاد کردند، ما گفتیم که اراده زیاد داریم. بالاتر از همه ایران را کفیل نشان دادند. به مذاکرات گروه دولت اسلامی و حلقه های القاعده شامل نبودند. از زمان شروع جنگ داخلی در سوریه در سال 2011 تا کنون 300,000 نفر کشته شده و میلیون ها نفر دیگر به خانمان شدند.